انتونی رابینز یکی از شناخته شده ترین چهره‌ها در زمینه آموزش موفقیت و سخنرانی های انگیزشی در جهان است. کتاب های انتونی رابینز در سرتاسر جهان و حتی در تاجیکستان نشر گردیدند. انتونی رابینز خود فردی بود است که از دل سختی ها به موفقیت و ثروت دست یافته است و بنابراین کسی نیست که فقط حرف بزند. و ما نیز در این نوار به روش هدفگذاری انتونی رابینز پرداختیم و با روش انتونی رابینز شما بالاترین دقت و نتیجه های درست و پایدار را تجربه خواهید کرد. خوب، هدفگذاری یکی از سوال هایی است که خیلی ها در ذهن خود دارند که چگونه باید هدف خود را تعیین کنند و راز یک هدفگذاری مؤثر و مناسب چیست؟ خوب، روش هدفگذاری انتونی رابینز می تواند به خوبی به این سوال شما جواب دهد و کافی است شما از شیوه او پیروی کنید تا هدف خود را به خوبی و درستی تعیین نماید. در زیر به چگونگی هدفگذاری انتونی رابینز به شما معلومات می دهیم. هدف یکم این است که عزیزان دل روی چیزی که می‌خواهید تمرکز کنید، نه روی چیزی که نمی‌خواهید. یکی از اشتباه‌های معمولی مردم در تعیین هدف این است که روی چیزهای تمرکز می‌کنند که نمی‌خواهند. به جای اینکه بگویید نمی‌خواهم فربه باشم و می‌خواهم 20 کیلوگرم وزن خود را کم کنم، بگویید که می‌خواهم بدنی سالم‌تر و زیباتر داشته باشم و میخواهم به وزن ایدئالی دست پیدا کنم. به جای ترس، شادی و لذت را انتخاب کنید. شما نباید هدف خود را بر اساس ترس از چیز انتخاب کنید، بلکه باید با توجه به شادی و لذت خود دست به تعیین هدف بزنید. برای مثال نگویید که دوست نمی‌دارم کمبغل باشم، چون این ترس شما را به آن میرساند، بلکه بگوید میخواهم درآمدی عالی داشته باشم. تا هر بار که به هدف خود فکر میکنید حس خوب پیدا میکنید. پس هدفتان را به شکل مثبت تعریف کنید، نه منفی، و دنبال به دست آوردن باشید تا از دست دادن چیزه. این کار باعث می شود تا الگوی لذت در ذهن شما شکل بگیرد و رسیدن به هدف برایتان حالت لذت بخش داشته باشد. هدف دوم این است که دلیل رسیدن به هدف به اندازه خود هدف اهمیت دارد. یعنی یکی دیگر از نکاتی که در هدف گذاری انتونی رابینز وجود دارد این است که چرا می‌خواهید به یک هدف دست پیدا کنید؟ هدف شما از این که می‌خواهید به درآمدی عالی دست پیدا کنید چیست؟ چرا می‌خواهید زبان خارجی یاد بگیرید؟ هدف شما باید دارای دلیل باشد تا به شما انگیزه بدهد. برای رسیدن به آن از تلاش باز نایستید. این دلیل ها را روی یک کاغذ بنویسید تا همیشه بدانید که به چه دلیل های برای رسیدن به هدفی که تعیین کردید تلاش میکنید. هدف سوم این است که هدف را حتما بنویسید. در آموزش های انتونی رابینز نوشتن جایگاه مهمی دارد. بنابراین در روش هدفگذاری انتونی رابینز شما نیز باید هدف خود را روی یک کاغذ بنویسید. هدف خود را با جزئیات آن و دلیل‌های اهمیت‌دار روی کاغذ بنویسید تا هر روز به اینها نگاه کنید و با این کار برای رسیدن به آن انگیزه بگیرید. نوشتن روی کاغذ باعث ثبت هدف و یادآوری مدام آن به شما می شود. چهارم هدف زمان رسیدن به آن را مشخص کنید. شما در هنگام تعیین هدفتان باید زمان رسیدن به آن را مشخص کنید. دقیقاً مشخص کنید که تا چه زمان به هدف خود خواهید رسید. هدفهای خود را در مدتی کوتاه، کم طولانی و طولانی تر تقسیم بندی کنید. تعیین کردن یک بعض زمان باعث تلاش هدفمندی شما خواهد شد و به شما کمک خواهد کرد تا از کارها و برنامه‌هایتان شانه خالی نکنید. پنجم، هدفتان منطقی باشد.
درست است که شما می توانید هدفهای بزرگی را در نظر بگیرید، اما هدف نباید به شکل باشد که رسیدن به آن فقط به معجزه اتفاق بیفتد. هدف باید با توانایی‌ها، امکانیت‌ها و زمان شما تناسب داشته باشد. شما آرام آرام باید نیروی درونی خود را بیدار کنید. خب ششم هدف این است که دست از هدف گذاری بر ندارید. خیلی ها پس از رسیدن به یک هدف دیگر دست از هدف گذاری میکشند. خیلی ها هم به دلیل نرسیدن به هدف دست از هدف گذاری میکشند. در جواب این دو مسئله باید گفت که دست از هدف گذاری بر ندارید تا بالاخره به آن هدفی که برای شما رضایت و شادی فراهم میکند دست پیدا کنید. فراموش نکنید که به قول انتونی رابینز تکرار مادر تمام هنرهاست. خب هفتم، اگر چندین هدف دارید آنها را اولویت بندی کنید. در بسیاری از موردها شما چند هدف در ذهن خود دارید، آنها را طبق قاعده ها به بهترین شکل مشخص کنید و هر دفعه برای رسیدن به یکی از آنها تلاش کنید. فراموش نکنید که توانایی خود را همزمان برای چند هدف صرف نکنید. خب هشتم، درباره نرسیدن به هدفهای خود نگران نباشید. در زمانی که در حال تعیین کردن هدف خود هستید، به نرسیدن به آن و یا مشکلی‌های سری راه آن فکر نکنید. هدف خود را با فرض توانایی کامل برای رسیدن به آن تعیین کنید. هر هدف هر چقدر هم که بزرگ باشد قابل دسترسی است. برای رسیدن به آن برنامه ریزی کنید. خلاصه عزیزان دل، این که هدف گذاری انتونی رابینز به افراد کمک میکند تا بتواند به شکل درست هدف خود را تعیین کند و در جهت رسیدن به آن قدم بردارند. این هدفهایی که ما از انتونی رابینز پیشکش شما عزیزان گردانیدیم از کتاب نیروی بی‌پایان او که خوب بار نخست به زبان تاجیکی منتشر گردیده است انتخاب کردیم و پیشکش شما عزیزان گردانیدیم. جای ذکر است که عزیزان شما همه کتاب‌های نشنمودی مرکز خرد را می توانید در همه سوپرمارکت‌های یاور و دیگر دکان‌های کتاب فروشی شهر و نواحی کشور دسترس نمایید. خوش باشید.